با سلام خدمت دوستان عزیزم، بانوان و هنرمندان گرامی. امیدوارم حالتون خوب باشه و ایام به کامتون باشه. برای بافت کلاه که در نظر داریم با هم ببافیم، انتخاب نخ ظرافت و ضخامتش سلیقه‌ای هستش و روی برچسب نخی که تهیه می‌کنی سایز قلاب نوشته شده که اون سایزایی که بالاتر هست یا حد وسط رو تهیه کنین و با نختون که هماهنگتر هم باشه شروع به بافت کنیم. برای شروع الان میایم و یه حلقه جادویی درست میکنیم که ببینین حلقه جادویی رو من خدمتون آموزش رایگانش رو گذاشتم به این صورت و یه ضرب در و این شستمون رو میذاریم این قسمت و بعد از این نخ جلویی از این زیرش قلاب رو میبریم رد میکنیم و این نخ عقبی رو میگیریم و از اینجا میاریم میکشیمش بیرون و بعد دیگه رهاش میکنیم. بله و این ته نخ میفته سمت چپ و این نخی که امتداد نختون هستش رو اینجوری میگیرین دستتون، ببینین به این صورت و یه دونه زنجیره میزنین و حالا میاین 14 تا پای بلند میبافین داخل این حلقه جادویی. الان اولی که من بافتم، دومی، و 12 تا دیگه میبافیم. فقط وقتی رسیدین اینجا حواستون باشه که باید روی همین حالت دولا، یعنی این دوتا نخا روی این باید شما 12 تا دیگه پای بلندتون رو ببافین، یعنی نه روی این یه دونه نخه، روی این دوتا نخا باید 12 تا دیگه ببافین. بله دوستان عزیزم، من 14 تا پای بلندا رو بافتم و ببینین روی این قسمتی که دوتا نخا هست، یعنی یه دونه این و یکم همین که نخه که اینجوری کوتاه هستش و حالا اینو میکشم یه مقداری، ببینین به خاطر همین بهش میگه حلقه جادویی دیگه. مثلا بعد که اینجوری بخوایم بکشینش این باز بازتر میشه و داخلش باز میتونین پایه ببافین و باز میکشینش مثلا کوچیک‌تر میشه. حالا و اتصال میدیم به این اولی دیگه. اولیه رو برای خودتون نشون بذارین و پایه وصل میزنیم و دیگه این رجب تموم میشه به این صورت. و حالا برای شروع رج جدید 3 تا زنجیره میزنیم و همینجا که 3 تا زنجیره زدیم در کنارش یه پایه بلند میبافیم. بله این 3 تا زنجیره رو که زدیم همینجا در کنارش یه پایه بلند میبافیم که میشه در اصل 2 تا پایه بلند. بعد خونه بعدی دوباره افزایش انجام میدیم و 2 تا پایه بلند در کنار هم تو خونه بعدی میبافیم و مجددا خونه بعدی هم 2 تا پایه بلند و همینجوری تا انتهای رج هر یه دونه از این خونه ها رو 2 تا پایه بلند میبافیم که این 14 تای رج قبلمون تبدیل میشه به 28 تا پایه بلند. دوستان عزیز من پایه بلندا رو در رج قبل بافتم و الان 28 تا پایه بلند دارم و حالا وقتی که اتصال دادم به بالای 3 تا زنجیره اول رجم اتصالم انجام دادم و 3 تا زنجیره میزنم و همینجا که 3 تا زنجیره زدم میام اینجا یه پایه بلند میبافم که با این 3 تا زنجیره ها میشه 2 تا پایه بلند. بعد این پایه بلند بعدی بالای سرش یه دونه پایه بلند میبافم، دوباره پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند در کنار هم میبافم، پایه بلند بعدی بالای سرش یه دونه، ببینین 2 تا یه دونه 2 تا یه دونه، الان دوباره 2 تا و همینجوری یکی در میون یه افزایش انجام میدیم و میبافیم تا انتهای رج دور تا دورو یه تکی افزایش. دوستان عزیز من تا انتهای رج رو بافتم و اتصال دادم به بالای 3 تا زنجیره اول رجم و حالا این رج ببینین دوباره 3 تا زنجیره میزنین، همینجا که 3 تا زنجیره زدین همینجا در کنارش یه پایه بلند میبافین و این پایه بلند بعدی رو بالای سرش یه دونه پایه بلند
دوباره بعدی هم یه دونه پایه بلند و حالا یه افزایش انجام میدیم، یعنی بالای سر پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم. درست شد؟ پس 2 تا، 1 1 2 تا و حالا دوباره 1 بالای سر بعدی و بالای سر بعدی هم 1 و بالای سر بعدی 2 تا پایه بلند، یعنی یه افزایش انجام و این رج رو به همین ترتیب دیگه تا انتها میبافیم. ببینید الان این 2 تا رو بافتیم در کنار هم، حالا 2 تا تکی 1 1 و بعد 2 تا در کنار هم بالای سر این سومیه و همینجوری تا انتهای رج رو دیگه ببافیم. منم میبافم. دوستان عزیز من رج 4 رو 1 2 3 4 تموم کردم. اتصال دادم به بالای سومین زنجیره و رج 5 رو با 3 تا زنجیره شروع میکنم و این رج 3 تا تکی و بعد یه 2 تایی، دوباره 3 تا تکی یه 2 تایی میبافم. یعنی الان اینجا که 3 تا زنجیره زدم، همینجا در کنارش یه پایه بلند میبافم و خونه بعدی رو یه تکی، دوباره خونه بعدی 1 تکی، خونه بعدی یه دونه تکی که میشه 3 تا تکی، خونه بعدی 2 تا در کنار هم پایه بلند میبافیم و دوباره 3 تا تکی، خونه بعدش یعنی خونه چهارمی 2 تا در کنار هم میبافیم و همینجوری تا انتهای رج رو میبافیم. دوستان عزیزم من رج 5 رو 1 2 3 4 5 تا انتها بافتم و اتصالم انجام دادم و رج 5 ما باید 70 تا پایه بلند داشته باشیم. ببینید اگر که شمردیم و دیدین 70 تا پایه بلند نداریم، بدون یه جا حالا یا اون رج یا رجای قبل اشتباهی انجام دادین که حتما اون اشتباه پیدا کنیم و تو رج 5 به 70 تا پایه بلند برسیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم و در کنار این 3 تا زنجیره یه پایه بلند میبافیم. بعد 13 تا پایه بلند میبافیم. ببینیم بالای اینو الان میایم میشماریم، یه دونه، دوباره بعدی 2 تا، بعدی 3 تا، بعدی 4 تا. دیگه همجوری بشمارین 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا پایه بلند میبافیم و بعد خونه 14 همو 2 تا در کنار هم پایه بلند میبافیم. بله من این 13 تا پایه بلند رو بافتم و خونه بعدی رو 2 تا در کنار هم پایه بلند میبافم و دوباره میشمارم از خونه بعدی 13 تا پایه بلند میبافم. بعد از 13 تا خونه بعدی رو 2 تا در کنار هم، یعنی 14 همی رو 2 تا در کنار هم مثل همینجا پایه بلند میبافم و دور تا دور دیگه به همین صورت میبافیم. این رج 6 هستش. ببافیم، منم میبافم بعد میام خدمتتون برای توضیح رج 7. دوستان عزیزم رج 6 بافتیم و رسیدیم به انتهای رج و اتصالمون رو انجام میدیم و حالا 6 رج کلا بالای هر کدوم از این پایه بلندای از این خونه ها یه پایه بلند میبافیم. یعنی الان تا اینجا 6 رج بافتیم، حالا رج 7 و 8 و 9 و 10 و 11 و 12. پس 6 رج رو بالای هر کدوم از این خونه ها یه دونه پایه بلند میبافیم. یعنی الان همه رجا رو اینجوری شروع میکنیم، 3 تا زنجیره میزنیم و بالای بعدی میایم و یه دونه پایه بلند میبافیم و این رج 6 الان ما 75 تا پایه بلند داریم و این 6 رجی که حالا قراره ببافیم، این 75 تا پایه بلند باید برای ما حفظ بشه. پس ببافین، منم میبافم بعد میام خدمتتون. و عزیزان یه نکته دیگه باید خدمتتون عرض کنم، این هستش که ببینید اگه اول رجتون رو یه نشون بذارین، حالا یه نخ، یه سنج قفلی، یه دونه از همین مارکرایی که مال بافندگی هستش بذارین، دیگه نیاز نیست که آخر رج که رسیدین بیاین اتصال انجام بدین. یعنی این اتصالی که انجام میدیم و بخواین
بزنین. و همین اینجا که رسیدین خب اینجا نشون گذاشتیم دیگه، پایه بلند بعدی رو میبافین و باز اون نشونه رو برمی‌داریم میزنیم مثلا اینجا که رج جدیده و اول رج و این باعث میشه که اگر این کلاه شما این خط مثلا خطی که مال آخر رج هست افتاد دیگه اون خودشو نشون نمیده. اگرم نیفتاد که خب همینجوری ببافینیش. خب حالا من اون 6 رج رو بافتم و یه رجم اضافه بافتم و اتصالم رو انجام میدم و حالا 3 تا زنجیره میزنم و این رج ببینین هر کدوم از این گندمیا 2 تا نخ داره، یه نخ جلویی یه نخ عقبی. ببینین این نخ عقبی اینم نخ جلویی که من اینو خدمتتون عکس این پایه که میبافیم، یعنی فقط میایم نخ جلویی رو میگیریم یا فقط نخ عقبی رو میگیریم میبافیم، یه شکلی داره توی قلاب بافی که اینو قسمت آموزش پایه ها که براتون آموزش دادم اونجا شکل این پایه رو گذاشتم، بافت در خانه جلویی، بافت در خانه عقبی. حالا این رج چی خدمتتون گفتم به خاطر اینکه یه شکلی داره، اگه تو نقشه ها بهش برخوردین ببینین چه جوریه، اونجا میتونین الان برین نگاه کنین. حالا برای شروع 3 تا زنجیره میزنیم و بافت رو فقط تو این نخ جلویی میگیریم و پیاده میکنیم و یه پایه بلند در کنار همین 3 تا زنجیره میبافیم. حالا این پایه بعدی رو یه دونه همین نخ جلویی رو میگیریم، یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره پایه بعدی هم نخ جلوییشو فقط جلویی رو میگیریم و یه پایه بلند میبافیم و خونه سومی رو 2 تا در کنار هم 1 2 پایه بلند میبافیم. منتها گفتم خدمتون فقط بافت رو با این نخ جلویی میگیریم و پیاده میکنیم. پس این رج 2 تا نکته رو باید رعایت کنیم. یکی اینکه بافت فقط با این نخ جلویی انجام میگیره و دیگه اینکه 2 تا تکی یه 2 تایی میبافیم. توجه فرمودین؟ پس الان ببینین نخ جلویی رو میگیرم 1 پایه بلند، بعدی نخ جلویی رو میگیرم 1 پایه بلند، بعدی نخ جلویی رو میگیرم 2 پایه بلند میبافم 1 و 2 تا در کنارم. دوباره بعدی 1 بعدیش 1 پایه بلند با نخ جلویی میگیرم میبافم و بعدی 2 پایه بلند در کنار هم میگیرم و میبافم و به همین ترتیب دیگه تا انتهای رج رو دور تا دور ببافیم. منم میبافم. دوستان عزیز من این رج رو تا انتها بافتم و حالا برای شروع رج جدید که اتصال رو انجام دادین، حالا یا گفتم خدمتتون اتصالی هم انجام نمیدین ولی نشون رو حتما بذارین که بدونین اول رجتون کجاست. اونایی که اتصال انجام میدن 3 تا زنجیره میزنن و بعد بالای هر کدوم از اینا یه دونه پایه بلند و رج بعد هم همینجور. پس 2 رج و بالای هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم دیگه. از خونه جلویی هم نه، کلا به صورت 2 تا نخا رو، یعنی به صورت عادی و معمولی این پایه بلنده رو میگیریم و میبافیم. اینجوری از داخل هر 2 تا نخا رد میکنیم. رج بعد هم همین جوری میبافیم و رج بعد دوباره مثل این رج میایم 1 1 2 و بازم ببینین عرض میکنم خدمتون دیگه از این نخ جلویی نمیگیریم. این نخ جلویی رو فقط همین رج رو به این صورت پیاده میکنیم ما. و دلیلش هم چی هستش که این رج رو فقط از نخ جلویی میبافیم؟ ببینین که اینجاش اینجوری بیفته که وقتی که کلاهو برعکس میکنیم اینجوری تا بخوره رو به بالا. توجه فرمودین؟ پس فقط این رج رو ما به این صورت میبافیم که دلیلش هم عرض کردم خدمتتون که این تا بخوره رو به بالا. پس 2 رج رو بالای هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم و رج بعدو مثل این رج 1 پایه بلند 1 پایه بلند 2 پایه بلند 1 پایه بلند 1 پایه بلند 2 پایه بلند به این صورت ادامه میدیم و ببافین. منم میبافم بعد میام خدمتتون برای توضیح قسمت بعدش. دوستان عزیزم من یه رج دیگه هم بافتم و دیگه رج بعدو نبافتم، اما میخواستم اینجا خدمتتون عرض کنم این رجی که اومدیم و این
نخ جلویی رو گرفتیم و بافتیم، یعنی اینجا. و رج بعدش عرض کردم خدمتون دیگه یکی یه دونه پایه بلند میبافین، دوباره رج بعدش هم یکی یه دونه پایه بلند، یعنی 2 رج و رج سومو به صورت 1 پایه بلند، 1 پایه بلند و 2 پایه بلند میبافین تو خونه سوم. و اگر خواستین که این قسمت پایین اینجا که خب اینجوری تا میخوره، اگر خواستین این قسمت پایین یه مقداری پرچین‌تر برای شما در بیاد، خب دیگه 2 رج به صورت یه پایه نبافیم، مثلا یه رج یه پایه، رج بعدش به صورت 1 2 پایه ببافیم. و نکته دیگه هم که میخواستم خدمتتون عرض کنم، ببینیم وقتی که شما بخواید برای سایز کوچیک‌تر ببافین، خب معلومه که اینجا 6 رج نمیبافین، تعداد رجاتون کمتر خواهد بود. توجه فرمودین؟ و بعد اون 13 تا رو شروع میکنین به بافتن و 6 تای بعد رو دیگه حالا یا 5 تا شروع میکنین به بافتن. اینه که دیگه این کلاه رو شما میتونین برای سایزهای مختلف با بازی توی پایه ها، اما روندش همینجوری هست که خدمتون توضیح دادم، پیاده کنین و ببافین. دیگه اگه اجازه بدین من از حضور شما عزیزان مرخص بشم. این آموزش همینجا به اتمام میرسه و تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.